وی در ابتدا به سبک نیمای شعر می سرود، ولی بعدها رویه خویش را باز شناخت. در این شیوه جدید سهراب سپهری بر دیدگاه انسانمدارانه و آموخته‌هایی که از فلسفه زن فرا گرفته بود به شیوه جدیدی دست یافت. حجم سبز شیوه تکامل یافته سبکش محسوب می شود. وی عادت داشت که دور از جامعه آثار هنریش را خلق کند و برای رسیدن به تنهایی‌اش قریه چنار و کویرهای کاشان را انتخاب کرد. شعر وی صمیمی، سرشار از تصویرهای بکر و تازه، همراه با زبانی نرم، لطیف، پاکیزه و منسجم تصویرسازی می‌کرد. اشعار او به زبان‌های انگلیسی، فرانسوی، اسپانیایی، ترکی و ایتالیایی ترجمه گردیده است. یکی از زیباترین شعرهای سپهری که بسیار هم مشهوره، خانه دوست کجاست، که این شعر رو فریدون مشیری پاسخی زیبا در قبال این شعر داده که خالی از لطف نیست که هر دو شعر رو من براتون بخونم. سهراب میگه خانه دوست کجاست؟ در فلک بود که پرسید سوار، آسمان مکسی کرد. رهگذر شاخه نوری که به لب داشت به تاریکی شنها بخشید و به انگشت نشان داد سپیداری و گفت نرسیده به درخت کوچه باغی است که از خواب خدا سبزتر است و در آن عشق به اندازه پرهای صداقت آبی است. می‌روی تا ته آن کوچه که از پشت بلوغ سر به در می‌آرد، پس به سمت گل تنهایی میپیچی، 2 قدم مانده به گل پای فواره جاوید اساطیر زمان میمانی و تو را ترسی شفاف فرا میگیرد. در صمیمیت سیال فضا خشخشی میشنوی. کودکی میبینی رفته از کاج بلندی بالا، جوجه بردارد از لانه نور و از او میپرسی خانه دوست کجاست؟ فریدون مشیری در قبال این شعر زیبا میگه من دلم میخواهد خانه‌ای داشته باشم پر دوست، کنج هر دیوارش دوستهایم بنشینند آرام، گل بگو گل بشنو. هر کسی میخواهد وارد خانه پر عشق و صفایم گردد، یه سبد بوی گل سرخ به من هدیه کند. شرط وارد گشتن شستن دل هاست، شرط آن داشتن یک دل بیرنگ و ریاست. بر درش برگ گلی میکوبم، روی آن با قلم سبز بهار می نویسم آرام، خانه ما اینجاست، تا که سهراب نپرسد دیگر خانه دوست کجاست.
کاشانم، روزگارم بد نیست. تکه نانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان و خدایی که در این نزدیکی است. لای شبوها، پای اون کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف، سنگ از پشت نمازم پیداست. همه ذرات نمازم متملول شده است. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گلدسته سر. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف میخوانم، پی قد قامت موج. کعبه‌ام بر لب آب، کعبه‌ام زیر عقاقی هاست. کعبه‌ام مثل نسیم میرود باغ به باغ، میرود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغچه است. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است. گاه گاهی قفسی میسازم با رنگ، میفروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهاییتان تازه شود. چه خیالی میدانم. پرده‌ام بی جان است. خوب میدانم حوض نقاشی من بیماهی است. اهل کاشانم، نسبم شاید برسد به گیاهی در هند، به سفالینه‌ای از خاک سیلیک. نسبم شاید به زن فاحشه‌ای در شهر بخارا برسد. پدرم پشت 2 بار آمدن چلچله‌ها پشت 2 برف. پدرم پشت 2 خوابیدن در مهتابی. پدرم پشت زمانها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید. خواهرم زیبا بود. پدرم وقتی مرد پاسبانا همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربزه میخواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند؟ پدرم نقاشی میکرد، تار هم میساخت، تار هم میزد، خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز می‌جویدم در خواب. آب بی فلسفه می‌خوردم. توت بی دانش می‌چیدم. تا اناری ترکی برمی داشت دست فواره خواهش می‌شد. تا چلویی می‌خواند سینه از شوق شدیداً می‌سوخت. گاه تنهایی صورتش را به پس پنجره می‌چسبانید. شوق می‌آمد، دست در گردن حس می‌انداخت. فکر بازی می‌کرد. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود. یه بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل پاورچین دور شد کم کم در کوچه سنجاقک ها. بار خود را بستم، رفتم از شهر خیالات سبک بیرون. دلم از غربت سنجاقک پر. من به مهمانی دنیا رفتم، من به دشت اندوه، من به باغ عرفان، من به ایوان چراغانی دانش رفتم از پله مذهب بالا تا ته کوچه شک،
تا هوای خنک استغنا، تا شب خیس محبت رفتم. من به دیدار کسی رفتم در آن سر عشق، رفتم تا زن، تا چراغ لذت، تا سکوت خواهش، تا صدای پر تنهایی. چیزها دیدم در روی زمین. کودکی دیدم ماه را بو میکرد. قفسی بیدر دیدم که در آن روشنی پرپر میزد. نردبانی که از آن عشق میرفت به بام ملکوت. من زنی دیدم نور در هاون میکوبید. ظهر در سفره آنان نان بود، سبزی بود، دوری شبنم بود، کاسه داغ محبت بود. من گدایی دیدم در به در میرفت و آواز چکاوک میخواست و سپوری که به یک پوسته خربوزه میبرد نماز. بره‌ای را دیدم بادبادک میخورد. من الاغی دیدم یونجه را میفهمید. در چراگاه نصیحت گاوی دیدم سیر. شاعری دیدم هنگام خطاب به گل سوسن میگفت شما. من کتابی دیدم واژه‌هایش همه از جنس بلور. کاغذی دیدم از جنس بهار. موزه‌ای دیدم پر از دوری سبز. مسجدی دور از آب. سر بالین فقیهی نومید. کوزه‌ای دیدم لبریز سؤال. قاطری دیدم بارش انشا. اشتری دیدم بارش سبد خالی پند و امثال. عارفی دیدم بارش تننا ها یا هو. من قطاری دیدم روشنی می برد. من قطاری دیدم فقه می برد و چه سنگین می برد. من قطاری دیدم که سیاست می برد و چه خالی می برد. من قطاری دیدم تخم نیلوفر و آواز قناری می برد. من هواپیمایی که در آن اوج هزاران پایی خاک از شیشه آن پیدا بود.